پند و اندرس ها در اجرای مراد سیدعلی مزاری. بگیری دست کس دستت بگیرد، علوگر در گرانی وی نمیرد. آدمی قدرش بلند است ای پسر، هر چیزی بر دست فتد با خود مبر. شخصی که خیرت ندارد مرد نیست، این نکویی دان نشان از عصر 20. آدمی را عقل باشد در شعور، فکر سازش گر توی از راه دور. آدم است آبادگری کنج و کنار، دور نخواهد رفت کنون از این دیار. گر توی آدم براهی راست رو، از پی مالی جهان هرگز مدو. بدان رنجاندنی شخص خیلی آسان، به وی خرسندی دادن غیر امکان. دلی دوستان به دست آوردنش خوب، نظر سازی برویش با تعجب. مرو بر کعبه و یک دل به دست آر، تو بر پشت بار وزین را نبردار. وفاداری بزیبد آدمی را، سیهکاری فریبد آدمی را. وفا را جمع یاران خوش پذیرند، همه عهد را به خود هیچگه نگیرند. وعده دادی شب وفایش انتظار، چون وفا دیدی بیا با یک قرار. صحبتی خوش قوت و فرمان دل، پاک سازد این زمان وجدان دل. بکوش و تو به عهد خود وفا کن، به دردی که خدا دادست دوا کن. خیانتکار همیشه کار دارد، سرشک از دیدگان خود ببارد. تو راستکاری ببینی احترام کن، تو روز خواب و همیشه یادشان کن. دلی راستکار همیشه رفشن است دوست، خیال او به یادی گلشن است دوست. دلی رفشن نشانی راستی پاک، شیرینیش مثالی انگوری تاک. بجوید راستی آن شخص نیکو، کند خدمت به راستی بر من و تو. بگویم ای پسر با راه راست رو، سخن سنجیده گوی و راست بشنو. راه راست انتخاب کن و روان شو، چو موجز ناعیان گرد و نهان شو. تو راست گوی آنچه میبینی به چشمان، نترس زنهار و با راستی سخن ران. سخن این زیوری قیمت بها است، نکو آن لعبتی بردیده جا است. به راستی گو سخن در بین مردم، بدون راستی بلد بخشد تبسم. به راستگویی شوی محبوب دلها، ببخشد شادیگاهی بر دلی با. هر آنچه با دو چشم بینیم بگوییم، سخن گر راست بود چون گل ببوییم. رهی راست در نظر زیبا بتابد، پی مقصود رود آن را بیابد. زی دوستان راز دل پنهان مسازش، به دوست باشد روا آن سوز و سازش. مدام دستت گیرد دوستی نکوکار، ورا در هر کجا دائم به یاد آر. پریشانی تو دید گفت دوستا، غمت را دوستی من از دل بدر کن. تبسم در لبان بشکفته چون گل، نگاهی بیغمی خود را بدر کن. با نگاهی دل تو دوست پیدا بکن، با همان سیر نگاه شیدا بکن. تو باشی گر به دوستیش سزاوار، همه رازی دلی ما را نگه دار. با دوست خود نشینی روزی خوشی ببینی، به دوست و دشمنی خود فرق بگذار. بکوش و دوست خود را هیچ میازار. نهالی دوستی بنشان و پرور، نهالی دشمنی برکن زی یک سر. دوست مشمار آن که غیبت می کند، کاری کردی خیش منت می کند. به شخص لازم بود دوستی نکوکار، شکوه و شهرت او را به دست آر. بپوشد سر تو دوستی نکوکار، نکویی های وی دائم به یاد آر. بدارش دوست تو آن دوستی وفادار، به شادی و غمی تو دائما یار. بی دوست زندگانی مضمون خوب ندارد، باران فاربی عمر با شفق خاص ببارد. فدا کن جان خود از بهر آن دوست، بدان این حرمت است بهر من و اوست.
دلیری خصلتی خوب از پسر جان، دلیری کن که آرد فضل و ایمان. اگر مردی تو در میدان شجاع شو، تو در آسمان بختی ما شعاع شو. دلیری که ترسد ز میدان عمر، جدا گردد بناگاه ز ایمان عمر. تو در میدان عمر جنگ با کمان کن، کمانت گر شکست جنگ با زبان کن. نشان ده خود تو در میدان مردی، بگیر تو بهره از احسان مردی. چو دیدی دشمنی بر ضد او جنگ، چو رستم راه دشمن را بساز تنگ. دلیر غایب بود در هر زمانه، بدان غالیبی باند از او نشانه. تو گنج با راه رنج خواهی بیابی، چو گنج یابی پسر شبها نخوابی. هر کی عزم کرد تا بیابد پاره نان، زحمتی که او کشد از چشم نهان.